ظلم تصمیم نشد. کمال انسان عبارت است در دو جنبه نظری و عملی. جنبه نظری حکمت است و جنبه عملی عدالت. مقصود است عدالت یعنی بر وجود انسان عقل حاکم باشد. البته حکومت عقل به تنهایی کافی نیست، ایمان هم باید داشته باشد. ای ولی اصل، ای مهدی موعود، همه دوستانت آرزومند و منتظرند که بامداد سعادت آنها و همه مردم جهان طلوع کند و با قیام تو تمام دردهایشون درمان پذیرد و عوامل محرومیت، ناکامی، بیچارگی در همه جهان از بین برد و پرچم توحید و عدل و صلح در سراسر گیتی درآورد. آخرین کلامم این که خداوند مهربان ما را از لغزش‌ها و خطاها مصون بدارد و در دنیا و آخرت هدایتون فرماید. توفیق عمل به معارف عالی اسلام